گرفتگی عروق قلبی متاسفانه یکی از عوامل شایعی که میتونه خیلی‌ها رو تا مرز مرگ هم پیش ببره. امروز در این ویدیو میخوام بهتون توضیحات کاملی رو در این زمینه ارائه بکنم، اما نه بر پایه و بیس داروهای شیمیایی، همونطور که خیلی از شما هم مخالف این موضوع هستید. تا جایی که میشه طبیعی و سالم زندگی کردن و پیشگیری از این اتفاق میتونه بهتر باشه برای افراد، چون هر قرص و داروی شیمیایی ساید افکت هایی داره که حالا بعد از خوردنش باید با ساید افکت هاش سر و کله زد و به فکر درمان اونها بود. اما وقتی به صورت طبیعی یک چیزی رو درمان میکنید یا ازش پیشگیری میکنید، دیگه قطعا ساید افکتی نداره. ساید افکتی هم اگر داشته باشه ساید افکت مثبت داره. سلام عرض میکنم، پوریا هستم و خیلی خوشحالم که افتخار حضور در برابر دیدگان شما رو تا به اینجای کار حداقل 2 بار در هفته پیدا میکنم. در این چنل هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری‌ها خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون می‌نویسید نگذارید. اگر این ویدیو یا ویدیوهای دیگر چنل رو دوست داشتید اون رو حتما برای دوستان و آشنایان خودتون بفرستید تا اونها هم از اون ویدیو بهره ببرند و شاید هر کدوم از ویدیوهای جدید چنل ما پاسخی باشه برای مشکلات اونها و خوشحال میشیم که بتونیم مشکلی از مشکلات عزیزان دلم رو حل بکنیم. اما در رابطه با گرفتگی عروق قلبی، ببینید قلب یک عضو مهمی از بدنه که انسان برای ادامه حیات خودش به اون نیاز اساسی داره. حالا گاهی اوقات عروق قلبی میگیرند و شما نیاز به آنژین قلبی پیدا میکنید. اگر قلب در خونرسانی دچار مشکل بشه و فرد علائم گرفتگی رگ قلب رو در بدن خودش احساس بکنه، اصطلاح آنژین یا حالا لاتین اون آنژینا در مورد او به کار میره در علم پزشکی. آنژین ممکنه با استراحت کردن شخص مبتلا برطرف بشه، اما خب ممکنه حادتر بشه و با علائمی همراه بشه مثل درد قفسه سینه، دشواری تنفس، احساس خفگی. استراحت لازم رو اگر فرد داشته باشه ممکنه باز هم اینها رفع نشن و در نهایت منجر به سکته قلبی بشه. طبیعتاً برای درمان همه بیماری ها روش های مختلفی ارائه میشه. در این بیماری هم درمان گرفتگی عروق با طب سنتی و مواد طبیعی امکان پذیر هستش که خدمتتون عرض میکنم. اول روش های مختلف درمان گرفتگی عروق رو خدمتتون عرض بکنم. در صورت انسداد عروق، پزشک متخصص بسته به میزان درصد گرفتگی روش درمان رو انتخاب میکنه. روش های درمان انسداد عروق قلبی درمان های متفاوت دارویی، آنژیوپلاستی و جراحی های مختلف قلبی رو شامل میشن که عمل قلب باز هم یکی از اونهاست. اما درمان گرفتگی عروق با طب سنتی به چه صورت هستش؟ اگر میزان گرفتگی عروق فرد کم باشه، با دارو ممکنه معالجه بشه. این روش میشه درمان دارویی. در مورد زمانی که درمان گرفتگی رگ قلب با طب سنتی و داروهای گیاهی امکان پذیره، خب قطعاً گزینه بهتر اینه که از این طریق اقدام بکنید. نسخه معمول برای درمان گرفتگی عروق با طب سنتی یه معجون خیلی معروفه، معجون سیر و لیمو ترش. نحوه تهیه معجون سیر و لیمو ترش برای درمان گرفتگی عروق به چه صورته؟ ببینید، اولا یکی از متداول ترین داروهایی که برای درمان سنتی گرفتگی رگ قلب توصیه میشه معجون سیر و لیمو ترشه و ید طولایی داره در این زمینه. برای تهیه این معجون
30 حبه سیر رو شما لطف میکنید پوست میگیرید و با 5 عدد لیمو ترش در همزن میکس میکنید. بعد از اینکه تمام مواد رو داخل همزن با هم مخلوط کردید، مخلوط رو در 1 لیتر آب میجوشونید و بعد از خنک شدن مخلوط سیر و لیمو ترش رو در داخل شیشه‌ای در یخچال قرار میدید و اون رو میل میکنید هر روز نصف استکان. زمان مصرف اون هم تماما به اختیار بیماره. میتونید اون رو قبل یا بعد از غذا مصرف بکنید. به طور مداوم باید به مدت 3 هفته از این معجون استفاده بکنید تا نتیجه اون رو ببینید. بعد از مصرف این معجون احساس شادابی خواهید کرد و انسداد رگ‌های شما هم از بین خواهد رفت. اینجا پرانتزی با بکنم که در مورد پاکسازی عروق کل بدن ویدیویی رو قبلا ساختم که بسیار جامعه. اگر اون رو ندیدید در قسمت کارتا براتون قرار میدم، حتما اون ویدیو رو هم مشاهده بکنید که میتونه نکاتی رو به صورت تکمیلی برای این ویدیو و به صورت خاص برای گرفتگی قلب داشته باشه. اما روش مصرف معجون سیر و لیمو ترش رو خدمتتون عرض کردم. بهتره بدونید که درمان قطعی گرفتگی عروق قلب با طب سنتی همیشه و برای همه نتیجه بخش نیست. خب این یک چیز بدیهیه. هیچ چیزی در طب سنتی همیشه نتیجه بخش نیست. حتی در درمان دارویی همین صادق هستش. اما آنژیوپلاستی برای درمان گرفتگی عروق قلبی یکی دیگر از روش‌های درمان انسداد عروق قلبیه. اگر فرد دچار آنژین شدید قلبی باشه، به این معنیه که یک یا چند شریان کرونری اون کاملا بسته شده باشه. در این صورت دارو درمانی دیگه مؤثر نیست و باید آنژیوپلاستی روی فرد انجام بشه که در این روش پزشک با فشار دادن پلاک به دیواره سرخ رگ بسته شده رو باز میکنه. زمانی که رگ قلبی به وسیله آنژیوپلاستی باز میشه، درد آنژین در فرد بیمار تسکین پیدا میکنه. همچنین میزان آسیبی که ممکنه توسط انسداد عروق به قلب وارد بشه با این روش کاهش پیدا میکنه. درمان گرفتگی عروق با طب سنتی در مواجهه با آنژین شدید پاسخگو نیست و فرد باید تحت نظر پزشک متخصص معالجه بشود. اما روش‌های دیگری که در طب سنتی داریم رو خدمتتون عرض میکنم. ببینید، برای درمان گرفتگی عروق با طب سنتی یک سری روش‌هایی وجود داره. البته همیشه کارساز نیستن همونطوری که گفتیم، ولی در صورتی که رگ‌های قلب به طور کامل دچار گرفتگی نشده باشن به شدت میتونه مؤثر باشه. گیاهانی که در منابع مختلف برای درمان گرفتگی عروق قلبی معرفی شدن عبارتند از سیر، لیمو، زنجبیل، زردچوبه، عسل، گل گاوزبان، چای سبز، دارچین، فلفل قرمز و تخم شنبلیله. زردچوبه اما گیاهی مقوی و مؤثر برای درمان برخی از بیماری هاست که در طب سنتی مصرف اون بسیار توصیه شده. اثرات اون برای پاکسازی کبد هم بسیار قابل توجه همگان قرار گرفته. درمان گرفتگی عروق با استفاده از زردچوبه هم بسیار مؤثره. در گیاه زردچوبه ماده‌ای وجود داره به نام کرکومین که خاصیت آنتی اکسیدانی و ضد التهابی داره و هر چه که خاصیت آنتی اکسیدانی داشته باشه چند جانبه برای بدن مؤثره. میتونه در تقویت عروق بدن و باز شدن اونها مؤثر باشه، میتونه در پاکسازی کبد مؤثر باشه، میتونه در تقویت جنسی مؤثر باشه و خیلی چیزهای دیگه. میتونه در تقویت بینایی مؤثر باشه. در کل آنتی اکسیدان ها خیلی فواید برای بدن دارن. اما وجود این خاصیت در زردچوبه از لخته شدن خون هم در رگ‌های قلبی به میزان قابل توجهی درصدش رو کم میکنه. زردچوبه کلسترول موجود در بدن رو هم کاهش میده و خواص زیادی در لاغری هم داره. اما زنجبیل برای درمان گرفتگی رگ‌های قلبی، باز هم چون زنجبیل حاوی آنتی اکسیدان هستش و میتونه کلسترول بدن رو کاهش بده، قطعا میتونه برای عروق هم مؤثر باشه. یک قاشق چایخوری زنجبیل رو در داخل یک لیوان آب جوش بریزید و دم بکشه تا 10 دقیقه و این دمنوش رو مصرف بکنید. با تکرار این کار در یک محدوده زمانی مشخص میتونید از خواص زنجبیل در جلوگیری از انسداد عروق قلبی
بهره ببرید. اما شربت لیمو اشخاصی که فشار خون بالا دارن در معرض بیماری قلبی هستن. همونطوری که میدونید لیمو باعث پایین رفتن فشار خون میشه. همچنین لیمو ویتامین C بدنتون رو تا حد زیادی میتونه تامین بکنه. با مصرف شربت لیمو جریان خون به خوبی در رگ‌های بدن جاری میشه و التهاب و گرفتگی عروق کاهش پیدا میکنه. در مورد سیر هم که بسیار گفتیم. اما فلفل قرمز، ببینید کلسترول زیاد در بدن همیشه باعث گرفتگی رگ‌ها میشه. فلفل قرمز برای از بین بردن کلسترول اضافی در بدن به خوبی عمل میکنه. کپسایسین موجود در فلفل قرمز از گرفتگی رگ‌ها و حمله قلبی جلوگیری میکنه و میزان ابتلا به اون رو تا درصد قابل توجهی کاهش میده. و همچنین گل گاو زبان، ببینید برای تهیه دمنوش گل گاو زبان برای عروق شما میتونید 15 گرم گل گاو زبان و 15 گرم بادرنج بویه رو در حدود 1 لیتر آب بجوشونید و بعد از به جوش اومدن از صافی رد بکنید تا فقط آبش باقی بمونه و گیاه از صافی رد نشه. بعد از درست کردن این محلول به اندازه 1 لیوان عرق بیدمشک و گلاب به اون اضافه بکنید و با 250 گرم عسل مخلوط بکنید. میتونید از مقداری زعفرون هم استفاده بکنید. این دمنوش رو روزی 3 استکان استفاده بکنید. بسیار برای گرفتگی عروق به خصوص عروق قلبی مؤثر هستند. اما قهوه برای درمان گرفتگی عروق با طب سنتی از این ماراتون عقب نمونده. مصرف قهوه میزان ابتلا به بیماری‌های قلبی رو کاهش میده و سبب ایجاد آرامش در بدن میشه. اما چگونه متوجه گرفتگی عروق در خودمون بشیم؟ در برخی از مواقع درمان گرفتگی عروق با طب سنتی امکان پذیر هست، اما بهتر قبل از مبتلا شدن به این بیماری راه‌های پیشگیری رو در پی بگیرید. امروزه بیماری‌های قلبی و گرفتگی عروق از شایع‌ترین بیماری‌ها در بین علل خصوص جامعه ایرانیان هستش. علائم این بیماری گفته شد، اما اگر هر یک از این علائم رو در بدن خودتون حس کردید باید به دکتر درد قلب مراجعه بکنید تا آزمایش‌های لازم رو در این زمینه برای شما انجام بده. یکی از مهمترین راه‌های تشخیص انسداد عروق قلبی آنژیوگرافیه. در این آزمایش محل و میزان تنگی رگ‌های قلب با تصاویر نشان داده میشن و پزشک اونها رو تشخیص میده که رگ یا رگ‌هایی از قلب شما گرفته و میتونه برای باز کردن اونها اقدام بکنه. و اما در این مورد چه زمانی به پزشک مراجعه بکنیم؟ ببینید امروزه میدونم که خیلی ها قطعاً آخرین گزینه‌شونه مراجعه به پزشک به دلیل صف‌های طولانی بیمارستان‌ها و محیط‌های آلوده. اما زمانی که هر یک از علائم گرفتگی عروق قلبی مثل درد در قفسه سینه در شما به طرز شدیدی بالا رفت و تحمل اون برای شما سخت شد، اولین اقدامی که میکنید باید به کلینیک و پزشک مراجعه بکنید. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. سلامتی با ارزش‌ترین دارایی شماست. در کامنت ها با افتخار پاسخگوی سوالات شما عزیزان دلم خواهم بود. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.